سلام و درود به همه شما عزیزان. امیدواریم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو قصد داریم راجع به بزرگی سینه صحبت کنیم. کسانی هستن که دلشون میخواد به سایز دلخواه برسن و از داشتن سینه های کوچیک رنج میبرن. اصطلاحی هست که میگه بکش و خوشگلم کن. به هر قیمتی شده میخواد به اون سایز دلخواهش برسه. خیلیا که هستن فقط سایز 85 رو میپسندن. ما پیشنهادمون برای این عزیزان اینه قبل از اینکه از روش‌های تهاجمی استفاده کنید و به سلامتی خودتون آسیب بزنید، قبلش از راهکارهای طبیعی استفاده کنید. این همه آدم از این راهکارها دارن استفاده میکنن و خیلی هاشون هم نتیجه مثبت گرفتن. در صورتی که نتیجه نگرفتید میتونید عمل جراحی انجام بدید. موضوعی که خیلی ازش خبر ندارن، بیهوشی هایی که در عملهای جراحی استفاده میشه منجر به افسردگی میشه، باعث تومورهای کبدی میشه، اختلالات هورمونی به وجود میاره و عوارض خیلی زیادی که خیلی هاشو اصلا افراد اطلاع ندارن که عوارض این بیهوشی ها چی هست. هر فردی با توجه به استایل بدن خودش باید نرمال باشه. پس اینکه همه دوست داشته باشن سایز 85 باشن این غیر عادیه. یه وقتی هست اون سایز 85 به اون فرد نمیاد، به اون استایلش نمیاد. افرادی که لاغر هستن به طور طبیعی خب سینه هاشون کوچیکتر هست، این قابل پذیرشه. اما یه وقتی هست فرد به اندازه لاغر شده و کاهش وزن داشته یا با توجه به اون طبع و مزاج خودش سینه هاش کوچیکتره، به صورت ژنتیکی این مشکل رو دارن. اما باید افراد فرم سینه هاشون رو با استایل خودشون بسنجن و این نباشه که من میخوام به اون سایز دلخواه برسم، اگه نرسم میخوام عمل جراحی انجام بدم. من برای این دسته از افراد صحبت خاصی ندارم. اما اگه دوست دارین که چند سایز تفاوت داشته باشه سایز سینه هاتون و احساس بهتری داشته باشید، هر خانومی دوست داره که سایزش خوب باشه، به خودش بیاد و از این قضیه حس خوبی بهش دست میده و کلا این یک حس زنونه است. داشتن سینه های خوب به فرد عزت نفس میده. اینجا دو تا بحث وجود داره. یه وقتی هست فرد خیلی لاغر شده و چون کاهش وزن شدیدی داشته خب به همون نسبت هم سینه‌اش کوچیک‌تر شده. اما یه وقتی از فرد به صورت ژنتیکی این مشکل داره، یه موقعی هم هست که فرد سایزش خوبه اما دچار افتادگی هست، دچار شلیه، بافتای سینه هست که این هم باز درمان‌های مخصوص به خودش داره. در صورتی که ژنتیکی این مشکل رو دارین و لاغر هستین باید یه خورده افزایش وزن داشته باشید. سایز سینه ها به طور مستقیم تاثیر داره با افزایش وزن. یک خورده که فرد چاق‌تر میشه سایز سینه هاش هم متفاوت میشه. نمیشه که کاملا لاغر باشی و همچین مشکلی نداشته باشی. در کنارش باید یه خورده شما افزایش وزن هم داشته باشید. هر چیزی که باعث خشکی بدن بشه باعث این اتفاق میشه. کسایی که به افراط فست فود میخورن، سرخ کردنی استفاده میکنن و غذاهای آبکی نمیخورن، بدنشون آبرسانی و هیدراته نیست، بیشتر این مشکل دارن. وجود چربی ها اینجا بسیار بسیار مهمه. چربی های سالم باید این افراد استفاده کنن. استفاده از روغن های سالم و روغن زیتون، یعنی هم باید روغن های استفاده کنن که منشأ گیاهی داشته باشه و هم منشأ حیوانی داشته باشه. البته وقتی میگن منشأ گیاهی بهترینش روغن زیتون و کنجد هست که افراد میتونن ازش استفاده کنن. میتونید در کنار یک پیاده روی اندازه حداقل یه روز در میون 45 دقیقه پیاده روی مقداری غذاتون رو چرب‌تر میل کنید. این کمک میکنه. دارم خوراکی ها رو میگم، به صورت موضعی هم بهش میپردازیم که موضعی چه کارهایی رو انجام بدین، چه ترکیباتی رو استفاده کنین، چه نوع ماساژ هایی رو داشته باشین تا به سایز دلخواه خودتون برسید. البته سایز دلخواهی که با بدن خودتون تناسب داشته باشه. استفاده از غذاهایی که بدن رو آبرسانی میکنه. شما هر ماده غذایی که استفاده میکنید بهتر قبلش یه مقدار سوپ جو استفاده کنید. نیم ساعت قبل از غذا سالاد مخصوص میل کنید تا تمام کمبود عناصر معدنی بدنتون جبران بشه. لینک مستقیم سالاد مخصوص رو دوستان در دیسکریپشن براتون میذارن، میتونید مستقیم وارد اون قسمت بشید و طرز درست کردنش رو یاد بگیرید.
تا حالا به این قضیه دقت کردین؟ وقتی خانم ها به ایام قاعدگی نزدیک میشن یه احساس سنگینی و پری در سینه هاشون دارن و یه درد خفیفی و این احساس سنگینی و پری حس خوبی رو به افراد میده. دقیقاً اونجا سطح هورمون استروژن و پروژسترون بالا هست و این خودش نشون دهنده اینه که برای اینکه خانم ها سایز دلخواه داشته باشن باید هورمون استروژن، پروژسترون و پرولاکتین در حد نرمال باشه. پرولاکتین کارهای مختلفی انجام میده، به کمک به تنظیم چرخه قاعدگی میکنه، در دوران شیردهی باعث ترشح و افزایش بهتر شیر میشه و در سایز و بافت و حجم سینه ها هم اثر مثبتی داره. پس کسانی که هورمون هاشون در سطح پایینی قرار داره بیشتر دچار اون مشکل میشن و من میخوام 3 گیاه رو به شما معرفی کنم که وجود این 3 گیاه باعث تنظیم این 3 هورمون تو بدنمون میشه. بذر رازیانه، یونجه و شنبلیله. به نسبت مساوی این 3 گیاه رو، بذرشون رو منظورم هست، خوب با هم دیگه آسیابش میکنید و 5 برابر اینها بهشون عسل اضافه میکنید، داخل یه شیشه نگهداری میکنید و صبح و شب یه قاشق مرباخوری از این ترکیب رو میل میکنید. بهتره بعد از وعده های غذاییتون باشه. در صورتی که خانوم ها دچار کیست سینه هستین، چون کسایی که دچار کیست سینه هستن نمیتونن از رازیانه استفاده کنن، به جای استفاده از رازیانه از گیاه 5 انگشت یا تخم شوید استفاده کنن. یکی از بهترین و قوی ترین درمان ها استفاده از کاپینگ هست. وقتی گفته میشه کاپینگ سینه، شما میتونید این دستگاه رو از جاهایی که کالای پزشکی میفروشن از جا تهیه کنید. کاسه ای اون باید مناسب با سایز سینه‌تون باشه. سینه باید کاملا داخل دستگاه قرار بگیره و پمپ اونو وقتی که فشار میدید پر باد میشه و سینه کاملا پر باد میشه. این گردش خون قوی تر میکنه، خون میکشونه به اون قسمت، بافتا رو ضخیم تر میکنه و به سینه حجم میده. 1 روز در میون باید استفاده بشه. حداقل شما 14 جلسه نیاز دارین تا به سایزتون برسین، در کنار استفاده از روش هایی که گفته شده. و وقتی هم که به سایزتون رسیدید باز هم هفته 1 الی 2 بار باید از این دستگاه استفاده کنید تا سایزتون موندگار باشه. بریم سراغ ماساژ ها. ماساژ ها باید به صورت دورانی باشن، یعنی اگر شما ماساژ ها رو برعکس رو به سمت بیرون داشته باشید باعث چربی سوزی میشه. پس این قسمت رو خوب گوش کنید. ماساژ به صورت دورانی و رو به داخل باید باشه. دایره‌ای وار ماساژ بدید با روغن هایی که بهتون میگیم. البته بهترین روغن خراتین هست. در صورتی که در اختیار نداشتید میتونید از روغن بادوم شیرین، زیتون، نارگیل یا آرگان استفاده کنید یا ترکیبی از این مواد. این ترکیبی که میگم بی‌نظیره. یه پیاز متوسط و آبش ازش جدا کنید، یه قاشق مرباخوری زردچوبه بهش بزنید و یه قاشق مرباخوری عسل بهش بزنید و با این ترکیب سینه ها رو خوب ماساژ بدید. آیا هر روز این کار رو انجام بدیم؟ بله، هر روز انجام دادنش فوق العاده است. چون پیاز داره بعضیا ممکنه که حساسیت پوستی داشته باشن و اون پوست رو قرمز کنه، اما چون زردچوبه و عسل داره معمولا این اتفاق نمیفته. در صورتی که این مشکل براتون به وجود اومد میتونید یه روز در میون این کار انجام بدید و روزی که انجام نمیدید با روغن زیتون چربش کنید تا اون حساسیت پوستی از بین بره. واقعیت اینه که خوردن رازیانه تاثیر زیادی داره. هر شب 1 فنجان عرق رازیانه با عسل میل کنید یا اینکه شما رازیانه رو 1 قاشق غذاخوری از اون رو توی لیوان آب دم کنید و به اضافه عسل هر شب استفاده کنید. عسل یادمون باشه یه رساناست و باعث تاثیر بهتر اون ماده غذایی یا اون دارو میشه. خانوم هایی که مرتب به خاطر اینکه سایزشون حداقل در ظاهر به اون سایز دلخواه برسن از سوتین های اسفنجی استفاده میکنن و این روز به روز باعث میشه که سینه هاشون کوچیک‌تر بشه. مراقب این قضیه باشید. بهترین سوتین اون سوتین هایی هستن که از جنس نخی و حالت اسپورت و راحتی رو دارن و فشار به سینه ها نمیاره که بافت چربیشو از دست بده.
همه روش های گفته شده صبر میطلبه. باید صبور باشید و به این راحتی تن به روش های تهاجمی ندیم، چون این روش ها میتونن منجر به عوارض جبران ناپذیر بشن. ضمن اینکه ماندگاری خوبی هم ندارن. شما حتی اگه پروتز هم که استفاده کنید 7 تا 12 سال براتون موندگاری داره و دوباره باید یه عمل جراحی جدید داشته باشید. نمیارزه به عوارضش. در انتهای این ویدیو ازتون میخوایم این ویدیو رو لایکش کنید و بفرستین برای کسانی که این مشکل براشون تبدیل شده به یک دغدغه. همیشه سالم و بانشات باشید.